پسر شیر جمل ابن الحسن عبدالله. بمونم که چی بشه، من دلم به بودن عمو خوشه. بمونم که چی بشه، منو اشکای رقیه میکشه. از هر اندیده به قتلگاه تو دوختم، از علمدار طلمداری آموختم. قبل از این که خیمه ها به سوز من سوختم. ببین ابن الحسن اینجا قیامت کرد، رخ نیلی زهرا رو زیارت کرد. نذاشتم دستش از روی سرم رد شه، همون دستی که تو کوچه جسارت کرد. والله لا فارق عمی یا امی یا امی، والله لا فارق عمی یا امی یا امی. بمونم که چی بشه، دل من به بودن عمو خوشه. بمونم که چی بشه، یکی داره خنجرش رو میکشه. نمیتونم ببینم داری میری از ما، داره زهرا مادرت میاد به استقبال. میپیچه ناله یا بنیه تو گودا، ای وای ای وای. با این که نوجوانم مرد میدونم، برا مادر بزرگم روزه میخونم. غروب جمعه سما مثل بابامی، قتیل یوم الاثنینی عمو جونم. والله لا فارق عمی یا امی یا امی، والله لا فارق عمی یا امی یا امی. بمونم که چی بشه، من دلم به بودن عمو خوشه. بمونم که چی بشه، زینبت قراره که اسیر بشه. دستای بریده من پر پروازه، شبیه زخمای تو روزمونم بازه. تن ما و 10 سوار و نعلای تازه، ای وای ای وای. بمیرم که به قتل سب محکومی، باید خون گریه کرد از بس که مظلومی. به غارت میره حتی کهنه پیراهن، تو فکر ساربان نقشه شومی. والله لا فارق عمی یا امی یا امی، والله لا فارق عمی یا امی